سلام، به اپیزود دوم از سری یادگیری اصطلاح با فیلم خوش اومدید. من علی هستم و اینجا زبان.com. سریالی که امروز انتخاب کردم سریال سیلو هست. شما میتونید سیلو رو به همراه یه خیلی از انیمیشن و فیلم و سریال های روز دنیا با زیرنویس فارسی و انگلیسی در اپلیکیشن زبان.com ببینید. بریم سراغ اصطلاح اول. قبل از اینکه بهتون بگم چی هست، سکانسش رو ببینید، چی میشنوید و بعد من براتون خواهم گفت. خب، اصطلاحی که در این سکانس به کار رفت اصطلاح to make up someone's mind. To make up your mind به معنی تصمیم گرفتنه. اینو میتونیم هم به صورت امری بگیم، مثلا این نفر داره خرید میکنه و خیلی طولانی شده، بهش میگیم make up your mind faster، سریعتر تصمیمتو بگیر. یا مثلا میتونم بگم که هنوز تصمیم نگرفتم، I haven't made up my mind yet، هنوز تصمیم نگرفتم. پس اصطلاح اول to make up someone's mind. به جای someone میتونید my, your, his, her, their و هر کدوم از این صفات ملکی رو بذارید. بریم سکانس بعدی، اصطلاح بعدی و بهتون خواهم گفت. ایدیمی که در این سکانس شنیدیم to get things rolling. To get things rolling به معنی شروع کردن کاری هست یا انجام دادن کاری هست. منظورش اینه که شما دارید کارا رو انجام میدید، من برم به یک چرتی بزنم. پس to get things rolling هم میتونه برای شروع به کار بره، یعنی شروع کنید به انجام کاری، و هم میتونه برای ادامه دادن باشه. بریم سراغ اصطلاح سوم و سکانس بعدی. Mrs. Becker, I don't mean to intrude. So don't. یه اصطلاح خیلی پرکاربرد در مکالمه و در فیلم ها. I don't mean to. I don't mean to. I don't mean to به این معنی هستش که قصد این کار رو ندارم. حالا هر کاری که میخوام انجام بدیم رو بعدش میگیم. مثلا I don't mean to be rude. قصد ندارم پر رو بازی در بیارم. I don't mean to intrude. چیزی که در این سکانس شنیدیم. قصد دخالت، قصد مزاحمت ندارم. پس قصد فلان چیز رو ندارم. میتونیم به گذشته هم بگیمش. مثلا I didn't meant to be rude. قصد پررو بودن نداشتم. یا I didn't meant to intrude. و میتونیم با تنس های مختلف به کار ببریم. خیلی هم اصطلاح پرکاربردیه. بریم سکانس بعدی و شماره 4 رو. Alison Becker? I am. You must be. I've been looking forward to meeting you for a long time. خب، اصطلاحی که شنیدیم to be looking forward to doing something. این اصطلاح به این معنی که منتظرم این کار انجام بشه یا مشتاقانه منتظرم این کار انجام بشه. اصولا در نامه ها، ایمیل ها و یا در مراسم های مثل اینی که دیدیم میتونه به کار بره. I'm looking forward to meeting you، یعنی مشتاقانه منتظرم که شما رو ببینم. دو تا نکته داره. یکی این که looking باید ing بگیره. I am looking forward. دو، بعد از تو اینجا فعل اگر بیاریم ing میاد، یعنی فعل رو باید بهش ing بدیم. I'm looking forward to meeting you, to calling you, to seeing you. اوکی؟ پس چیزی که اینجا به کار میبریم فعل ing دار هست. بریم سکانس بعدی و سکانس آخر و با اصطلاح آخر در خدمتتون خواهم بود. I rented it. That must have cost you a fortune. Yeah, worth every credit. اصطلاحی که شاید این روزا خیلی به کار ما بیاد. To cost a fortune. To cost a fortune یعنی هزینه خیلی زیادی داشتن. To cost an arm and a leg. To cost an arm and a leg. arm و leg منظور همون دست و پا هست. این دو تا اصطلاح جفتشون به معنی پرخرج بودنه. مثلا traveling to New York cost a fortune. سفر به نیویورک هزینه خیلی زیادی در بر خواهد داشت. یا میتونیم بگیم traveling to New York cost an arm and a leg. میتونه به صورت گذشته بیاد. مثلا I bought a car yesterday. It cost me a fortune. هزینه خیلی زیادی برام داشت. امیدوارم که این 5 اصطلاح براتون مفید بوده باشه. حتما یه بار دیگه مرورشون کنید، باهاشون جمله سازی بکنید تا بهتر در ذهنتون بمونه. تا اصطلاحات بعدی، خدا نگهدار.